فصل 4. روح‌های خطاکار یا منزوی. بعضی روح‌ها آنقدر آسیب دیده و معیوب هستند که از مسیر طبیعی و همگانی بازگشت به موطن اصلی کنار گذاشته و منزوی می‌شوند. تعداد این روح‌ها در مقایسه با کل روح‌هایی که به برزخ باز می‌گردند زیاد نیست، ولی آنچه در زندگی زمینی انجام داده‌اند از لحاظ تأثیرگذاری روی سایر روح‌ها بسیار مهم است. روح‌های خطاکار به دو گروه تقسیم می‌شوند. یک گروه آنهایی هستند که نمی‌خواهند واقعیت مرگ جسم خود را قبول کنند و به دلیل اضطراب و نگرانی شخصی در مقابل بازگشت به برزخ مقاومت شدید می‌کنند. گروه دوم آنهایی هستند که به جهت ارتکاب یا همدستی با تبهکاری‌های جنایتگونه در جامعه بشری روح آنها آسیب فراوان دیده و معیوب شده است. گروه اول منزوی شدن را خودشان انتخاب کردند. چاره دیگر نداشتند. ولی گروه دوم را راهنمایان معنوی به حالت زندانی برای مدت نامعلومی از تماس و ارتباط با سایر روح‌ها محروم می‌کنند. اما در هر دو حال راهنمایان آنان وضعشان را در نظر داشته و در صدد علاج و بازسازیشان برمی‌آیند. چون شرایط حاکم بر هر گروه بسیار متفاوت است، من در مورد هر کدام جداگانه توضیح می‌دهم. گروه اول که اصطلاحاً شبح یا گست نامیده می‌شوند، روح‌هایی هستند که بعد از مرگ جسم اکراه دارند به برزخ بازگردند و غالباً اثرات بسیار نامطلوبی روی سایر روح‌هایی می‌گذارند که تمایل دارند با آرامش و راحتی زندگی زمینی خود را به پایان برسانند و بروند. این گروه متهم هستند که ذهن سایرین را با سوء نیت تحت تأثیر قرار می‌دهند و لذا گاهی به غلط به آنها روح‌های شیطانی اطلاق می‌شود. در رشته پاراپسیکولوژی موضوع این روح‌های منفی مورد تحقیقات گسترده قرار گرفته است. متاسفانه مطالعات مربوط به بررسی این روح‌ها نیز دستخوش عوامل غیر دقیق و اشتباهات بنیادی قرار گرفته و طبیعت مبهم و مرموز موضوع هم مزید بر علت می باشد. پانویس 29. نویسنده گروه‌های مختلفی از ارواح مانند خطاکار، منزوی، معیوب، سرگردان، منفی، شبح و آشوبگر را تحت یک عنوان خطاکار معرفی می کند. در حالی که کاراکتر و سرنوشت این ارواح با هم کاملا متفاوت است. به طور کلی آزادی ارواح با مقام روحی نسبت مستقیم دارد. هرچه سطح روح بالاتر باشد، در برزخ از آزادی بیشتر بهره‌مند می شود. ارواح خطاکار و غیره از زجر محدودیت و محرومیت بسیار در عذابند و در برزخ در جای مخصوصی دور از سایر ارواح به حالت زندانی و تبعید به سر میبرند. مترجم. ادامه متن. این روح‌های دردسر برانگیز یا آشوبگر معمولاً مربوط به عناصر نابالغی است که در زندگی قبلی روی زمین کارهای ناتمامی داشتند. پانویس 30. روح‌های دردسر برانگیز یا آشوبگر. Troubled Spirit. ادامه متن. ممکن است آنها با بازماندگان خود که مرگ آنها را از هم جدا کرده ارتباطی نداشته باشند. اما به هر حال بعضی افراد به راحتی تحت تأثیر این روح‌های منفی قرار می‌گیرند و تمایل پیدا می‌کنند نارضایی و اکراه خود را از مرگ جسم بروز دهند. مثلا امکان دارد فردی که در حالت عمیق تمرکز و خودآگاهی است، گهگاه پیام‌هایی از یک روح دریافت کند که آثار آن به نحو نامطلوبی باعث تحریک و برانگیختن او بشود. این عناصر ارواح سرگردان راهنمای معنوی نیستند. راهنمایان حقیقی شفابخش و التیام دهنده روح هستند و هیچگاه پیام‌های تلخ و نامطلوب منتقل نمی‌کنند. غالباً این روح‌های غیرعادی که از مسیر طبیعی رانده شده‌اند در محل جغرافیایی خاصی به حالت انزوا نگهداری می‌شوند. محققین و متخصصین پدیده‌های روحی اظهار می‌کنند که این روح‌های معیوب در محلی بین کره زمین و برزخ گیر می‌کنند. اما تحقیقات من حاکی از این است که
آنها در فضا سرگردان نیستند و روح‌های شیطانی هم نمی باشند، بلکه به جهت نارضایی زیاد و با اجازه محدود بعد از مرگ جسم در محدوده کره زمین باقی می مانند. به عقیده من، آسیب دیدگی و معیوب بودن روح آنها به علت سردرگمی، سرگردانی، یأس، نومیدی و حتی عداوت است و شدت این احساسات به حدی است که نمی‌خواهند حتی راهنمایشان به آنها نزدیک شود. ما به نحوی واقف هستیم که یک روح خطاکار و منفی را نیز می‌توان از طرق مختلف من جمله روش اکسورسیسم وادار کرد که از دخالت در امور افراد زنده در جهان خاکی خودداری کند. ضمناً همین روح‌های معیوب و سرگردان را پس از طی دوران خاص خود میتوان قانع کرد که موضع خود را تغییر دهند و نهایتاً به برزخ بازگردند. پانویس 31. اکسورسیسم. منظور از این واژه روشی است که برای بیرون کردن شیطان از جسم فرد به کار می رود. مترجم. ادامه متن. اگر برزخ تحت نظام و تربیت خاصی اداره می شود و اگر راهنمایان همواره مواظب و در صدد مددکاری روح‌ها هستند، پس چطور ممکن است به عناصر روحی امکان داده شود که خود را با انتظامات آنجا تطبیق ندهند و انرژی منفی به سایرین منتقل نمایند؟ یک توضیح می تواند این باشد که ما حتی پس از مرگ جسم هم تا حدودی اختیار داریم. توضیح دیگر این است: همانطور که در زندگی‌های زمینی خود شاهد نشیب و فرازها و پیشرفت و عقب ماندگی‌ها هستیم، در زندگی به صورت روح هم ممکن است گاهی از مسیر طبیعی و همگانی منحرف شویم و آن را دنبال نکنیم. اما باید در نظر داشت که حتی همین تبعید و کنار گذاشته شدن بعضی از روح‌های صدمه دیده احتمالاً قسمتی از طراحی عظیم کائنات است. هر وقت که موقعش برسد، بالاخره دست این روح‌های کنار گذاشته شده را می‌گیرند و به محل مناسبی در برزخ هدایت می‌کنند. حالا به توضیح در خصوص روح‌های گروه دوم می‌پردازیم. اینها روح‌هایی هستند که مرتکب اعمال خلاف شدند. اول باید بفهمیم که آیا اگر یک فرد مرتکب جنایت بشود، روح او هم مسئول این جرائم هست و یا از آن خطا مبرا می‌باشد؟ آیا روح و جسم از لحاظ مسئولیت اعمال از هم جدا هستند یا یک واحد تلقی می‌شوند؟ گاهی اوقات سوژه‌ای به من می‌گوید نیرویی در درون من است که مرا به اعمال ناپسند وادار می‌کند. در واقع افرادی که فکر می‌کنند تحت تأثیر نیروهای خیر و شر قرار می‌گیرند و لذا کنترلی روی اعمال خود ندارند، از لحاظ مغزی بیمار هستند. پس از سالها بررسی روی ذهن ابرآگاه افرادی که تحت خواب مصنوعی هستند، به این نتیجه رسیدم که انسان پنج حسی قادر است روی ذهن خود اثر نامطلوب بگذارد. نیازهای بیولوژیکی جسمی و فشار محرک‌های محیط زندگی زمینی که برای روح ما موقتی هستند، بر روی خودیت ما تأثیر می‌گذارند. اگرچه هیچ موجود بدخواه و گمراه کننده‌ای در درون ما انسان‌ها نهفته نیست، بعضی از روح‌ها کاملاً با جسمی که در آن هستند هم آهنگ و سازگار نیستند. افرادی که با جسم خود هم آهنگی ندارند، این جدایی و دوگانگی را احساس می‌کنند. چون این وضعیتی بدان معنی نیست که روح حد اکثر کوشش خود را برای اجتناب از همدستی و یا ارتکاب اعمال غلط و شیطانی در زندگی زمینی خود به خرج ندهد، بلکه این نقشی است که وجدان در انسانها ایفا می‌کند. تمیز و تشخیص بین اعمالی که بر ذهن ما نیروی منفی وارد می‌کند و آن اعمالی که چنین تأثیری ندارند، حائز اهمیت فراوان است. صدایی که از درون ما برمی آید و ما را به اعمال مخرب و مضر برای خودمان یا دیگران وادار می کند، مربوط به یک عنصر روحی شیطانی یا موجودی بیگانه و یا یک راهنمای بدخواه نیست. نیروی منفی از خود ما برمی خیزد. محرک‌های مخرب اختلالات کارکردی هیجانزا اگر مداوا نشوند، روح را از پیشرفت باز می دارند. پانویس 32. در عرفان ایران، نیروهای منفی و مثبت وجود به نفس اماره و روح ملکوتی تعبیر شده است. کوشش انسان در مبارزه با نفس اماره یعنی نیروهای منفی همیشه باعث تقویت روح ملکوتی یعنی نیروهای مثبت می شود. مترجم. ادامه متن.
اگر ما دچار آسیب‌ها و صدمات فردی بشویم، باید بدانیم که خودمان دانه تخریب خود را در درونمان کاشته‌ایم. اضطراب و اندوه به نحوی روی روحمان اثر می‌گذارد که با جسممان احساس یگانگی نمی‌کند. مثلا گرفتار شدن به دام اعتیاد یا خواسته‌ها و آرزوهای بیش از اندازه حتی ممکن است روح را از مسیر طبیعی خود منحرف و اسیر و پایبند جسم خود بکند. آیا افزایش تبهکاری و جنایت در این دوران در مقایسه با سابق بدان معنی است که روح‌های بیشتری دارند به بیراهه می‌روند؟ نشانه‌های بسیاری از قبیل افزایش بی‌رویه جمعیت و فرهنگ مصرفی داروهای گوناگون و مواد مخدر دلالت بر این امر می‌کند. اما از طرف دیگر افزایش سطح آگاهی جهانی نسبت به زجر و دردهای نوع بشر علامت مثبتی در این زمینه است. من شنیدم که در تمام طول تاریخ همواره تعداد قابل توجه روح بودند که نتوانستند به نحو مطلوب و موفقیت‌آمیزی در مقابل ظلم و ستمکاری‌های بشری مقاومت کنند. بعضی روح‌ها که جسمشان تمایل ژنتیک و تکوینی به رفتار ناهنجار دارد، به خصوص در محیط‌های خشونت‌آمیز دستخوش خطر و ریسک جدی هستند. ما می‌بینیم که چطور اطفال و نوجوانان به علت رویارویی با تعدی‌ها و تجاوزهای درون خانواده دچار صدمات و ضربه‌های فیزیکی، عاطفی و روانی شده و در نتیجه به هنگام بلوغ آگاهانه و با نقشه قبلی مرتکب اعمال تجاوزگرانه می‌شوند و هیچ گونه احساس ندامت و پشیمانی هم ندارند. روح چون کامل خلق نشده به جهت همین سوابق زندگی زمینی آلوده و لکه‌دار می‌شود. اگر خطاها و تخلف‌های ما جدی باشند، آنها را شیطانی می‌نامیم. سوژه‌های من عنوان می‌کنند که هیچ روحی از اول و به صورت خلقتی و تکوینی شیطانی نیست و این برچسب را در طول زندگی‌های زمینی خود به دست می‌آورد. احساس آسیب ناشی از شیطان در بشرها ناشی از ضعف و ناتوانی آنها و خاص قربانی‌های بیچاره و بدون کمک است. اگرچه غالباً روح‌هایی که پیشرفت چندانی نکرده‌اند مرتکب اعمال واقعاً شیطانی و ناپسند می‌شوند، اما نابالغی روح الزاماً سبب پذیرا شدن رفتار ناشایست نمی‌باشد، بلکه این ناهنجاری‌ها به جهت خصوصیات نامطلوب بشری است. پانویس 33 آسیب ناشی از شیطان Pathological Evil. ادامه متن. دگردیسی روحی شامل تحول و پیشرفت به طرف کمال است که از طریق رویارویی مستمر و دائمی و غالب شدن بر مشکلات و مبارزه‌های زندگی زمینی حاصل می شود. در مواردی ممکن است که روح با انتخاب قبلی دچار شرایط و محیطی بشود که نمی‌تواند مداوماً به کارهای صحیح بپردازد و یا کوشش‌های او سرکوب شده و بی‌نتیجه می‌ماند. لذا ممکن است هویت روح به علت انتخاب غلط نحوه زندگی زمینی آسیب ببیند. اما در هر حال همه روح‌ها مسئول و جوابگوی اعمال و رفتار زندگی‌های متوالی در زمین می‌باشند و باید در مقابل اختیار و مسئولیتی که داشتند پاسخگو باشند. ما در فصل بعدی خواهیم دید که چطور همه روح‌ها در ابتدای ورود به برزخ مورد سؤال و بررسی راهنمای خود قرار می‌گیرند و سپس به سایرین می‌پیوندند. اما بر سر روح‌هایی که در طول زندگی‌های جسمی و زمینی خود مداوماً به حق بقیه مردم تجاوز اساسی کرده و سبب زجر و ناراحتی شده‌اند چه می‌آید؟ روحی که واقعاً قادر نباشد کشش‌های تجاوزگرانه بشری مربوط به جسم خود را مهار کند، باید در دنیای دیگر مسئول آن اعمال باشد. این موضوع رفتن به بهشت یا جهنم به جهت مسئولیت در مقابل اعمال نیک یا بد که از دیرباز جزو اعتقادات دینی بوده است را مطرح می کند. به دیوار دفتر من یک نقاشی مصری به نام صحنه داوری نصب شده که در کتاب مردگان نیز به چاپ رسیده است. این کتاب مربوط به قضیه مرگ بر اساس افسانه‌های 7000 سال پیش است. مصریان قدیم در مورد مرگ و دنیای ماوراء قبر وسواس داشتند، چون در نظام اعتقادی آنها مرگ به موضوع زندگی مفهوم می‌داده است. این تابلو مرد تازه درگذشته‌ای را نشان می‌دهد که به محلی واقع در بین سرزمین زندگان و فضای قلمرو مردگان وارد شده است.
در کنارش تعدادی ترازو برای توزین ثوابها و گناهان دوره زندگی زمینی او قرار دارد. مسئول این مراسم الهه قضاوت انوبیس است که قلب مرد را در یک کفه ترازو گذاشته و در یک کفه دیگر پر کبک حقیقت قرار دارد. پانویس 36. بر اساس افسانه‌های مذهبی قدیم، انوبیس خدایی بوده که سری شبیه شغال داشته. وی به کمک توث هدایت مردگان را به محل داوری به عهده داشته است. در آنجا قلب‌های مردگان را با پر حقیقت که شبیه پر کبک بوده می‌سنجیده است. در افسانه‌های یونانی او را هرمس می‌دانستند. ادامه متن. بر اساس فرهنگ مصر قدیم، قلب محل استقرار روح انسان است، نه سر. لحظه پرهیجانی است. هیولایی که سر آن مثل سوسمار است، با دهان باز در آن کنار دیده می شود که آماده است اگر گناهان دوره زندگی آن مرد از ثوابهایش بیشتر باشد، او را ببلعد. ضمناً نتیجه نامطلوب ترازو سبب پایان موجودیت آن روح هم می شود. سوژه های من در مورد این تابلو اظهار نظرهای زیادی می کنند. مردی که پیشینه اعتقادات ماوراءالطبیعی دارد بر این نظریه پافشاری می کند که هیچ کس علیرغم نتیجه توزین گناهان و ثوابها از ورود به برزخ منع نمی شود. این نظریه به نوعی واقعیت دارد، اما نباید فراموش کرد که جایگاه تمام ارواح در برزخ یکسان نیست و هر گروه بنا به سطح پیشرفتش در مکانهای مختلفی در برزخ قرار می گیرد. برای جواب به این سوال باید بگویم که درصد بالایی از مردم جامعه معتقدند همه روح‌ها به یک مکان مشترک نمی روند. مذهبیون میان روی امروزی دیگر تأکیدی بر موضوع آتش گداخته جهنم و سنگسار کردن برای گناهکاران ندارند. بسیاری از فرقه‌های دینی به نوعی همزیستی روحی بین مرتکبین خیر و شر معتقدند. اما بر اساس یک اعتقاد فلسفی باستانی، روح خطاکار از طریق جدایی همیشگی از ذات الهی مورد تنبیه قرار می‌گیرد. کتاب مردگان یکی از منابع اعتقادات مذهبی پیشینیان به شمار می‌رود و مربوط به هزاران سال قبل از انجیل است. این کتاب حالت خودآگاهی بین زندگی‌های متوالی را تشریح می‌کند و آن را وضعیت باردو می‌نامد و نتیجه می‌گیرد اعمال شیطانی که ما در زندگی جسمی مرتکب می‌شویم سبب انزوای روح ما در آن دنیا می‌شود. پانویس 37. باردو، حالت روح پس از مرگ جسم و قبل از حلول در جسم دیگر. ادامه متن. اگر شرقی ها معتقد به مکانی هستند که روح‌های تبهکار به آنجا برده می‌شوند، آیا این مشابه اعتقاد جهان غرب به مقوله محل تطهیر مردگان است؟ پانویس 38. محل تطهیر مردگان، پرگتری. ادامه متن. از ابتدای پیدایش فلسفه مسیحیت، محل تطهیر مردگان به عنوان محلی تلقی می شده که روح‌های مرتکب گناهان جزئی موقتاً به آنجا تبعید می شوند. این محل قرار است که محل توبه گناهان و جبران آنها در حالت تنهایی و زجر و درد باشد. نهایتاً وقتی همه کارمای اعمال منفی جبران شد، به روح اجازه ورود به بهشت داده می شود. اما روح‌هایی که مرتکب گناهان کبیره شده اند برای همیشه به جهنم می روند. پانویس 39. کارما، در دین بودا به عنوان اعمال انسان در هر یک از زندگی‌های زمینی آمده است که سرنوشت وی را برای زندگی بعدی معین می‌کند. ادامه متن. آیا جهنم برای این است که روح‌های خوب را برای همیشه از روح‌های بد جدا کنند؟ اظهارات سوژه‌های مختلف مرا قانع کرده است که برای روح هیچ جایی به اندازه زندگی جسمی در کره زمین همراه با زجر و درد و ناراحتی نیست. سوژه‌ها به من میگویند که تمام ارواح عادی بعد از مرگ جسم به جایی برده میشوند که آنها را با حوصله و محبت پذیرا میشوند. ضمناً من آموختم که بعضی از روح‌ها به هنگام ورود به برزخ و آشنایی با راهنمای خود برای مدتی از سایرین جدا هستند. سوژه‌های من اظهار می‌کنند
روح‌هایی که به جهت ضعف و ناتوانی نتوانستند تحریکات و وسوسه‌های جسم بشری را مهار کنند و به حق دیگران تجاوز کردند و یا مرتکب سایر اعمال شیطانی شدند، پس از ورود به برزخ تبعید یا منزوی خواهند شد. با این روح‌ها تا مدت مدیدی به طور مرسوم و مانند سایرین رفتار نمی‌شود. بررسی‌های من نشان می‌دهد که روح‌های مبتدی که در زندگی‌های زمینی اولیه خود مرتکب اعمال منفی می‌شوند، باید یک دوره انزوا در برزخ را طی کنند. نهایتاً آنها را با روح‌های همردیف خود وارد دوره‌های آموزشی فشرده می‌کنند و تحت سرپرستی و مراقبت شدید قرار می‌گیرند. در واقع این کار علاوه بر تنبیه به منظور تطهیر خطاهای قبلی، افزایش شناخت و آگاهی و بازسازی آنها می باشد. چون خطاکاری‌های زندگی زمینی انواع مختلف دارد، دوره و نوع تعلیمات هر روح نیز متفاوت است و چگونگی آن بعد از هر مرگ جسمی مشخص می شود. مدت انزوا و زمان بازگشت مجدد به قالب جسمی نیز برای همه روح‌ها یکسان نیست. مثلا من گزارشاتی از سوژه ها شنیدم حاکی از این که روحی بلافاصله بعد از دوره انزوا در قالب جسمی جدیدی به دنیا آمده تا در زندگی جدیدش با اعمال نیک خود خطاهای گذشته را جبران کند. گزارش زیر روشنگر این وضعیت است.